درود دوست عزیز، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدی. این ویدیو متعلق به سریال شهر دور قسمت 7 ترکیه هستش. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. بعد از اینکه صداقت میگه خدا یه پسر سالم نصیب عروسم و پسرم بکنه، دنیز خیلی ناراحت میشه و صداقت بغلش میکنه و دنیز میگه مامان بزرگ من نمیخوام بچه دار بشم. آلیا میاد دنیز رو از دست صداقت میکشه و میگه مامان جون ما قصد نداریم که همچین اتفاقی بیفته. جهان یکم با مادرش بگو مگو میکنه و میگه اینجا جاش نیست. بعدم بچه رو آروم میکنه. مینه میاد به آلیا و جهان تبریک میگه. پاکیزه و امو دارن وسایل آلیا رو میچینن و پاکیزه کنجکاوی میکنه که ببینه صداقت چی براش خریده. میبینه یه لباس خواب قرمز خریده و گذاشته اونجا. آلیا بعد از اینکه بچه‌ش رو میخوابونه میره توی اتاق جهان و اون لباس خوابو میبینه و شروع میکنه به پاره کردنش. بعدم میاد بیرون که بره توی اتاق خودش. صداقت میاد کلیدو بهش نشون میده و میگه از این به بعد توی اتاق شوهرت میخوابی. جات پیش شوهرته. جهان میاد دست آلیا رو میکشه و با خودش میبره و بهش میگه قرار بود که تو توی این اتاق باشی و منم توی اتاق پشتی. آلیا شروع میکنه به ناراحتی که من اصلا هیچ وقت زنت نمیشم و قرار نبود که ما با هم دیگه رابطه ای داشته باشیم. چرا مادرت بچه خواست؟ اونم جلوی دنیز. پدر این بچه مرده. جهان میگه من اصلا همچین قصدی ندارم. تو این اتاق بمون چون که مامانم خوب بلده از ضعف‌های آدم‌ها استفاده کنه. تو اینجا بخواب حتی این شلوار من رو هم میتونی استفاده کنی. کایا به زرین پیام میده که لطفاً جوابمو بده. جهان میذاره میره خونه مینه و میگه بهت گفته بودم که عروسی نیاد. چرا اومدی؟ نمیخوام آلیا از رابطمون چیزی بفهمه. مینه میگه چرا نفهمه؟ من اونقدر توی اون بیمارستان براش زحمت کشیدم. اگر عاشقش بشی چی؟ جهان میگه با شیدا هم ازدواج کرده بودم. عاشقش شدم؟ نشدم. مینه از جهان میپرسه که کی به آلیا شلیک کرد. بعدم میگه مامانت خیلی دوست داره که یه نوه پسر داشته باشه. شاید من اون نوه پسر رو بهش دادم. جهان میگه من یه پسر دارم اونم جهانه. دیگه این بحثو باز نکن. شاهین نشسته و داره به ناره فکر میکنه و اوزکان میاد پیش ناره و بهش میگه شماها منو به خائن بودن متهم کردین. ولی اون کاری که شاهین انجام داد چی بود؟ ناره میگه اون بحثا مال گذشته بوده و دوباره بازش نکن و اجازه نمیده که اوزکان بهش نزدیک بشه. صبح جهان میاد خونه و میبینه که آلیا روی صندلی خوابیده و کلید اتاقش رو بهش میده و میگه برو توی اتاقت بخواب. آلیا میره پیش پسرش و با هم شروع میکنن به بازی کردن. پاکیزه و امو میان اتاق رو مرتب کنن که میبینن تخت دست نخورده و صداقت هم وارد میشه و میبینه که آلیا اون پیراهن رو پاره کرده. به امو پاکیزه میگه با من بیاین. سر میز صبحونه دنیز به صداقت میگه مامانم رفته لباسش رو عوض کنه. صداقت لبخند میزنه و آلیا میره میبینه که تمام لباساش پاره شده. همه رو جمع میکنه توی چمدون رو میبره سر میز صبحونه و میپاشه و میگه این چیه؟ چرا لباسای منو پاره کردین؟ صداقت به امو میگه اینا رو بریز توی مشمای آشغال و بذارش توی کوچه. جهان میگه مامان این چیه؟ چرا این کارو کردی؟ صداقت میگه از این به بعد باید لباسهایی بپوشی که شایسته همسر رئیس آلبوراست. آلیا میگه من هر کاری بخوام بکنم و میکنم. هرچی هم بخوام میپوشم و شغلم و ادامه میدم. جهان بهش میگه تو ساکت باش و به مادرش میگه آلیا هر کاری بخواد انجام بده من اجازش رو میدم. اجازه همه چیش با منه. صداقت میگه مگه این به وظایف زنانگیش عمل میکنه که تو مثل شوهرش رفتار میکنی؟ اصلا این چه جور اسمیه؟ از این به بعد اسمش آلیه هستش. آلیا و جهان میرن توی اتاق و راجع به این مسائل بحثشون میشه و آلیا میگه من راجع به بیمارستانای ماردین تحقیق کردم. قشنگ میرم اونجا و توی یه بیمارستان استخدام میشم. جهان میگه باید با قدیر و مظفر بری کشش نده. یکم بعد مظفر برات لباس میخره و میاره و باهاشون میری. امو از آلیا عذرخواهی میکنه و آلیا میگه اشکالی نداره. بعدم به مظفر میگه این چه لباسای گشادیه که برام خریدی؟ صداقت به برادرش حسن زنگ میزنه و میگه باید بری دونه دونه بیمارستانای ماردین و جلوی استخدام به اصطلاح این عروس خانم رو بگیری. خانواده اجمل رفتن ملاقاتش رو. فیدان گله میکنه که چرا قبلا به من نگفته بودی که با صداقت رابطه داشتی؟ اجمل میگه آخه من چطوری همچین چیزی رو بهت میگفتم؟ حالا همه چیز گذشته.
شاهین رو نکوهش میکنه که انقدر بهت گفتم که نباید بهشون نزدیک بشین. شماها گوش نکردین. از این به بعد باید هر چیزی که من میگم همون کار رو انجام بدین. بعد از رفتن خانوادهش به دمیر زنگ میزنه و میگه به اون احمقا باید نشون بدین که با رئیس شدن شاهین کار قاچاق مواد مخدرم میتونن انجام بدن. تو هم باید رئیس بشی. فقط باید بری ژاندارمری و خبر بدی و کاری کنی که بابات رو حین کار دستگیر کنن. ندیم میخواد بدونه که کی حمل و نقل جنساشون صورت میگیره. جهان بهش میگه اونش رو ما تصمیم میگیریم، زمان و مکانش رو بهت نمیگم. بعد از رفتن ندیم خالص میگه اگر یکی این وسط لو بده چی؟ میخواین چیکار کنین؟ ارول میگه فکرش رو میکنیم، نگران نباشین. خالص میگه من پدر این بچه‌ها محسوب میشم. اینا امانت برادرم اعظم به من هستن. چطور میتونم که نگران نباشم؟ جهان، کایا مواظب باشی. آلیا میره به همه بیمارستانا رزومه کاریشو میده و جهان به قدیر زنگ میزنه و قدیر میگه هیچ کدوم از بیمارستانا قبولش نکردن. بدتر از اون داره میره بیمارستانی که مینه خانم هست. آدمای دمیر هم دارن آلیا رو تعقیب میکنن که ببینن کجا میره و چیکار میکنه. جهان جلوتر میره بیمارستانی که مینه هست و آلیا میگه به هم ردیا وصل کردی؟ هیچ کدوم از بیمارستانا قبولم نکردن. چطوری این آدما رو ترسوندی؟ جهان میگه مامانم بهشون گفته که قبولت نکنن. نمیخواد اینجا کار کنی. برات کلینیک خصوصی باز میکنم. آلیا میگه وقتش که برسه این کار رو انجام میدم ولی با پول خودم. ولی قبلش باید توی بیمارستان کار کنم. آلیا میره توی اتاق مینه و میگه میخوام با پزشک ارشدتون صحبت کنم و بیام اینجا کار کنم. جهان به مینه اشاره میکنه که نه. آلیا میگه میدونم تو عروسیمونم بودین. من و آقا جهان دیگه زن و شوهر هستیم. مینه با تردید میگه پزشک ارشدمون فردا توی بیمارستان هستن. آلیا کارتشو میده و میگه اگه برای عصرم که شده ملاقاتشون کنم خوب میشه. مینه جهان رو نگه میداره و بهش میگه این یعنی چی؟ نمیشه که بغل گوشم کار کنه. اگه سابقه‌شو ببینن ممکنه که قبولش کنن. جهان میگه همچین چیزی نمیشه. خیالت راحت. بیرون بیمارستان آلیا اصرار داره که میخوام برم برای خودم لباس بخرم و میخواد تاکسی بگیره که جهان نمیذاره و با ماشین خودش میبرتش. ناره رفته به همون مرکز خرید و شاهین هم داره تعقیبش میکنه. ناره متوجه میشه و سری میاد بیرون و شاهین میاد دنبالش و بهش میگه نمیتونم ازت دست بکشم. ناره میگه مگه چیزی به عنوان ما هم وجود داره با اون خیانتی که بهمون کردی؟ من میخواستم برگردم امارت، نمیخواستم برگردم پیش ازکان. فقط به خاطر اینکه تو و کایا و جهان مثل برادر با هم دیگه باشین توی امارت نیومدم. چون که پاکیزه بهم زنگ زد و گفت مامانم گفته اگر من برگردم امارت دیگه نمیذاره تو اونجا باشی. اون وقت تو چیکار کردی؟ آلیا داره لباسا رو امتحان میکنه که یه مردی اونجا میگه این چه زن جذابیه. وقتی که میفهمن با جهان آلبراس معذرت خواهی میکنن و جهان کیف و پالتوی آلیا رو بهش میده و میگه بهت گفتم که یا آنلاین خرید کن یا بچه‌ها میخرن، اینطوری میشه دیگه. توی سالن شاهین و ناره رو میبینن و جهان به هر دوشون میگه بیایم بریم بیرون. آلیا و ناره رو میخواد بفرسته توی ماشین که شاهین میگه چرا میخوای زنداداشو بفرستی بره؟ از چی میترسی؟ میترسی که اونم بشنوه؟ بذار از کارهای بدی که مادرت در گذشته کرده با خبر بشه. شما نمیخواین ببینی. جهان میگه تو نمیخوای ببینی که مقصر تمام اتفاقاتی که در گذشته افتاده مادر من نیست. شاهین میگه ناره مسبب همه چی مادرت نبود؟ اون ما رو از هم جدا نکرد؟ حسن برای اینکه مشخص نشه برادر زنم و صداقت هویتش رو مخفی کرد. جهان میگه بابات همه این دروغا رو سرهم کرده. این دروغا چشمت رو کور کرده و متوجه نیستی. شاهین میگه دروغای مادر تو چی؟ چشم شما رو کور کرده. جهان میگه حالا که اینطوره همه با هم میریم امارت. کایا وقتی که میبینه زرین جوابشو نمیده میره به سمت دانشگاه. همون موقع یه پسری که همکار دمیر هست میره به زرین ابراز علاقه میکنه و زرینم میگه دست از سرم بردار و با هم دیگه درگیر میشن. همون موقع کایا میرسه و با پسر زد و خوردشون میشه. جهان و همه میرن امارت و جهان داییش رو هم خبر کرده. به داییش میگه چرا زمانی که پیش عمو اجملم کار میکردی هویتت رو مخفی کردی؟ حسن به خواهرش نگاه میکنه و جهان اسلحه میذاره روی شقیقه داییش و بهش میگه به اون نگاه نکن، به من بگو. صداقت التماس میکنه که اسلحه رو بیار پایین و
وقتی که میبینه جهان گوش نمیده میگه من بهش گفتم که این کارو بکنه. اون گناهی نداره. اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتی لایک رو بزن که ادامه بدیم. شاهین میگه حالا کی به کی خیانت کرده؟ جواب بدین دیگه. میذاره میره و صداقت به جهان میگه اگر چیزایی که من تجربه کردم و شما تجربه کرده بودین باور میکردین منو. جهان میگه چند بار بهت گفتم که تو زندانی شدن عمو اجملم کوچکترین نقشی داری یا نه، ولی تو به هم دروغ گفتی. صداقت میگه دروغ نگفتم. من تو جنگم با اون شیطان. اون رو با سلاح خودش زدم. جهان میگه ببین بین این همه آدم منو سرفکنده کردی. حق با شاهینه. اما اجملم باید رئیس آلبرا میشد. صداقت میگه مبادا دیگه این حرفو بزنی. میخواستی مردمی که تو این آب و خاک هستن رو دست اون ظالم بسپارم؟ صداقت میره و حسن میگه من هر کاری کردم برای آبرو و شرافت این طایفه بوده. نمیتونستم بذارم اون عموی شیطان صفتتون با کاری که با خواهرم کرد بهش هیچی نگیم و بی جواب بمونه. یه ذره هم پشیمون نیستم. ناره به جهان میگه مامانم زندگی هممون رو نابود کرد. من میتونستم زندگی و آینده دیگه ای داشته باشم. جهان به کایا میگه ناره رو برسون و کایا میگه کارای مامانم دیگه قابل بخشش نیست. صداقت رفته توی اتاقشون و داره عکس شوهرش رو نگاه میکنه و اشک میریزه. جهان میره بهش میگه حس میکنم یه چیز دیگه ای هست که من نمیدونم. حس میکنم مشکل بین تو و عمو اجملم چیز دیگه ای بوده. صداقت میگه نه چیزی نبوده، تنهام بذار. جهان میره قهوه خونه پیش شاهین و بهش میگه درسته که هممون اشتباه کردیم، ولی اگر مادر من میذاش که عمو اجملم رئیس آلبرا بشه، اون خیلی کارا به سر مردم اینجا می آورد و تمام اینجا رو پر از مواد مخدر میکرد. قبول کن که بابات هم گناهکاره. بابات به تروریست ها اسلحه فروخت، به پلیس شلیک کرد. آدمی که همه اینا رو به جون خریده مطمئناً نمیذاش که خانواده ما زنده بمونه. من گفتم که آلبرا مال هممونه، ولی بابا چی میگه؟ میگه من. اون سیری ناپذیره. شب جهان و کایا میشینن روی پله ها و شروع میکنن به نوشیدنی خوردن و کایا جریان توی دانشگاه زرین رو براش تعریف میکنه. جهان میگه فعلا یه مدت زرین رو نبین. اوضاع به هم ریخته است. پسری که مزاحم زرین شده بوده میره پیش دمیر و جریان رو تعریف میکنه و دمیرم شیرش میکنه که تو از دختره دست نکش و از دوست داشتنت نیا پایین. بذار اون کایای بزمجم درس عبرت بگیره و منم پشتتم. آلیا توی آشپزخونه داره سوپ مورد علاقه دنیز رو درست میکنه و به اصرار دنیز جهان هم میشینه باهاشون توی آشپزخونه سوپ میخوره. آلیا بعد از اینکه بچه رو میخوابونه میره توی اتاقشون و راجع به کارهای صداقت میخواد با جهان صحبت کنه که جهان میگه درسته که مامانم کارهای خوبی نکرده، ولی به هر حال اون مادرمه. دوست ندارم که راجع بهش اینطوری صحبت کنی. من خستم، برم بخوابم. آلیا میگه باشه، فقط لطفاً برو همون جایی که دیشب خوابیدی بخواب. جهان میگه آلیا من فقط یه چیزی میخوام، روی این تخت بگیر و بخواب. من میرم اون اتاق. میخواد از کمد استفاده کنه که آلیا میگه کمد اونوری مال توئه. جهان وقتی که میره دست و صورتشو بشوره میبینه که آلیا وسایل شخصیش رو اونجا چیده. آلیا میره پیش پسرش میخوابه و صبح جهان که از اتاق میاد بیرون و میبینه آلیا نیست، میره توی اتاق دنیز و میبینه که آلیا روی زمین خوابیده. صداش میکنه و میگه من دارم میرم صبح زود، تو برو توی اتاق بخواب. ندیم دوباره میاد دفتر جهان و میخواد بدونه که زمان حرکت و مکانش کجاست. که جهان بهش نمیگه و ندیم میگه اگر جنسی رو که وارد میشه تحویل ندی چی؟ مگه من میخوام به خودم شلیک کنم که اینطوری میکنی؟ جهان میگه نمیتونی بهم تضمین بدی که بینتون جاسوس نباشه. اگر بهمون حمله بشه ما جلوی حمل و نقل رو میگیریم و صبح هم جنستون رو بهتون پس میدیم. ندیم میگه پس هر مشکلی که پیش بیاد مسئولش تویی جهان. جهان به ارول میگه بجز قدیر و مظفر و کسایی که توی این اتاق هستن نباید کسی زمان و مکان جنسا رو خبردار بشه. آلیا بیدار میشه و میبینه که دنیز نیست و میگه صداقت خانم بردنشون شکار. صداقت داره شکار میکنه و میخواد اسلحه رو بده به بچه که کار با اسلحه رو یاد بگیره که آلیا سر میرسه و بچه رو میکشه و کایا بچه رو با خودش میبره. آلیا با صداقت درگیر میشه و صداقت میگه ممکنه این زن مادر نوام باشه، ولی نوه من جهان یه آلبراست. همونطوری که شماها رو پرورش دادم اونم پرورش پیدا میکنه. من از کسی اجازه نمیگیرم بلکه اجازه میدم.
تو آلبورا بدون اجازه من پرنده پر نمیزنه. اگر تحمل نداری ببینی چطوری پسرت بزرگ میشه، بذار از اینجا برو. اگر میگی میمونم، پس به وظایف زنونگیت عمل کن. آلیا عصبانی میشه و میگه شماها نمیتونین منو تحت کنترل خودتون بگیرین. داد و بیداد میکنه و میره و جهان به مادرش میگه دیگه جهان رو به شکار نبر و باز صداقت حرف خودش رو میزنه. دنیز با مادرش قهر کرده و آلیا به کایا میگه ما رو ببر به بازار. میرن توی یک کلینیک پرنده و اونجا آلیا برای بچهش توضیح میده که این پرنده ها مثل ما جون دارن و مثل ما قلبشون میزنه و حق زندگی دارن. دست بچه رو میذاره روی قلب پرنده و بهش میگه دیگه نباید بری شکار. دنیز هم قبول میکنه و میگه دیگه نمیرم شکار. آلیا میاد خونه و با جهان داد و بیداد میکنه که پس چی شد؟ قرار بود پسر من تحصیل کنه، خودم هم کار کنم. اگر تو به توافقت عمل نمی کنی، پس پاسپورت منو بده با پسرم برم. جهان میگه دیگه این حرفو نزن. هر کاری که از دستم بر بیاد انجام میدم برای اینکه جهان تحصیلش رو ادامه بده. وقتی زمانش رسید خودش انتخاب میکنه که اینجا باشه یا نه. هر کاری هم میکنی باید به من خبر بدی. جلوی چشم همه با من ازدواج کردی و همه تو رو زن جهان آلبورا میدونن. من سعی دارم که باهات به تفاهم برسم و سازش کنم. تو هم سازش کن. من نمیخوام بری توی اون بیمارستان استخدام بشی چون که اونجا جای خوبی نیست. آلیا میگه اگر بیمارستان خوبی نیست اون همه دکتر خوب داره. پس منم میتونم اونجا باشم و به راهش ادامه میده. ناره یاد خاطراتش با شاهین میفته و میره جلوی خونه شاهین که ببینتش و فیدان متوجهش میشه و میاد سر ناره داد و بیداد میکنه که دست از سر پسرم بردار. دیگه هم سر راهش قرار نگیر. حداقل از بچه‌ای توی شکمت خجالت بکش. آلیا میره بیمارستان مینه و مینه به جهان زنگ میزنه و میگه یه اتفاق بدی افتاده. وقتی آلیا میره توی اتاق پزشک ارشد متوجه میشه که سهم زیادی از بیمارستان رو دمیر خریده. جهان میاد داخل اتاق و روبروی آلیا وای میسته. آلیا میذاره میره بیرون. وقتی که میان خونه دوباره سر این قضیه جر و بحثشون میشه و صداقت میاد میگه تو یه خائنی که میخوای با اون بیشرف همکاری بکنی. بحثشون بالا میگیره و وقتی دنیز میاد بیرون آلیا به خاطر دنیز کوتاه میاد. صداقت به جهان میگه میبینی این زن یه خائنه، داره با دشمنت همکاری میکنه. نباید با این زن ازدواج میکردی. اگر جلوش رو نگیری دوباره همون کاری که کردم و تکرار میکنم. سر میز شام برای آلیا بشقاب نذاشتن و سر اینکه پاکیزه دنیز رو ببره بیرون یا نه عروس و مادر شوهر با هم بحثشون میشه و جهان به پاکیزه میگه دنیز رو ببر بیرون. صداقت میگه اون نباید توی این اتاق بشینه. آلیا میگه من از اینجا بیرون نمیرم. بحثشون خیلی بالا میگیره و جهان عصبانی میشه و رومیزی رو میکشه و بشقابا رو میشکنه و به هر دوشون هم میگه کافیه دیگه. آلیا با بغض میره توی اتاقش و جهانم عصبانی میره توی اتاق پشتی. اجمل به دمیر زنگ میزنه و میگه به ژاندارمری خبر دادی؟ دمیر میخنده و میگه معلومه که خبر دادم. قدیر و مظفر به جهان میگن یه نفر به ژاندارمری خبر داده که چه زمانی حمل و نقل انجام میدیم. جهان میگه مسیر رو عوض میکنیم. ساعت 4 از راه کامیشلی رد میشیم. اجمل و دمیر وقتی که میبینن از اون مسیر کامیون نیومد متوجه میشن که مسیر عوض شده. جهان و تمام تیمش میرن توی جاده کامیشلی و کامیون حرکت میکنه. پلیسا میریزن و راننده کامیون رو میگیرن و سیگارای قاچاق رو ضبط میکنن. جهان میفهمه که یه جا بهش خیانت شده. هوا روشن میشه و میان خونه و صداقت میگه کار اون بود، کار زنت بود، اون خبر داده. آلیا رو صدا میکنه و آلیا میگه چی میگین؟ من از چیزی خبر ندارم. صداقت میگه خودم دیدم که موقعی که داشتین شما صحبت میکردین از پایین اومد رفت بالا. برو از زنت بپرس. جهان میاد توی اتاق و شروع میکنه به بازخواست کردن آلیا. آلیا اول خودشو میزنه به اون راه و بعد میگه آره شنیدم که یه قاچاقچی پس فطرت هستی. جهان عصبانی میشه و میگه کار تو بود. تو لوم دادی. آلیا خودشو عقب میکشه و میگه بهم دست نزن. جهان فشار رو زیاد میکنه و آلیا میگه آره من گفتم چون که کارت پست فطرتانه بوده. من کار درستی کردم که تو رو به ژاندارمری لو دادم. مرسی که تا اینجا همراه هم بودی.
به نظرت آلیا کار درستی کرد که با جهان ازدواج کرد و توی ماردین موند؟ توی کامنت بنویس. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.